زیر صخره خالی احتمال داره ببینی؟ آره یه لحظه میریزه. همینجا که خودم بهترین پیدا داره. آره همینجا خیلی آره. بهترین پیدا همینجا داره. خوبه میکنم بگم خیلی بهتر اصلا برم پایینه بگیرم بهتر بگیرم بده من نه فیلم دارم میگیرم. سلام داداش، خسته نباشی، سلامت باشی. لک میشه بعد بین لور و کرد. آره. خیلی هم عالی. بعد شما اینجا فقط دامداری و اینا دارین دیگه؟ بله عشایر کوزه. بعد وقتی که گرم میشه کجا میرین شما؟ این طرفی ها بروجرد خرم آباد. بروجرد خرم آباد. بعد محصولاتتون چیه؟ پشم گوسفند و شیر رو میفروشین اینا رو؟ آره میفروشین. دارین که به ما هم بفروشین شیر گوسفند؟ الان نه. فروخته شده. الان وقتش نیست. خب آرزو از خدا بایم. آره. آرزومو اینه. یه چیز از خدا بخواد. همه مردم خوشحال باشن. از این حکومت، از این روزگار خوشحال باشن. بعد روزگار خودشو برسن، مشکلات ناشون، چون خیلی مملکت ایران مشکلات زیاده. شما الان شاد هستید؟ با این زندگی که شما داری شاد هستی؟ خوشحال هستی؟ ما زندگی مال خودمون، نه حقوق دولت میگیریم، نه وام میگیریم، خیلی نه هیچ فقط زحمت خودمونه. شکرگزار خدا هم هستیم. ولی زندگی شما به نظر من خیلی خوبه، چون ما زندگی شهری همش آلودگی، همه چی مصنوعی، اعصاب خراب، شلوغی. میارزه اینا؟ حالا هر چی که باشد، هر کی مشکلات خودشو داره، هر کسی خودش میدونه مشکلاتش چیه. ما هر چی هسته خودمونیم. خیلی خوبه. یه مأمور پشت سر ما نیست
یا یه شغل خودمون با شغل خودمون هم راضییم. مرسی. بچه همین جایی؟ بچه این جایی؟ آره.
چه ساعتی؟